بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، شيخ الإسلام قدس الله روحه وطيب ثراه در عقیده واسطیه گفتند که ما الله سبحانه و تعالی را وصف میکنیم چگونه که الله تعالی خود را در قرآن کریم وصف کرده است و یک چند آیات ها را ذکر کردند که در آن آیات ها ذکر الله تعالی بود. سپس گفتند که بعد اینکه خیلی که در قرآن وصف الله تعالی آمده است، همین گونه آن حدیث های صحیحی که امت اسلام آن را قبول کردند، علال خصوص متخصصای اهل شأن، متخصصای علم حدیث آن را قبول کردند و حدیث ها صحیح است و در آن وصف الله سبحانه و تعالی آمده باشد، ما با آن هم ایمان می‌آوریم. گفته یک چند حدیث ها را ذکر کردند. از جمله گفتند که و قوله یضحک الله الی رجلین یقتل احدهما الاخر کلاهما یدخل الجنة متفق علیه. قول جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم که پیامبر علیه السلام گفتند که الله تعالی به دو مرد خنده میکند. یضحکو در لغت عرب به معنای خنده کردن می آید. اصل همین است. الاصل فی الکلام الحقیقه. حقیقتا خنده کردن به معنای خندیدن می آید. یضحکو. و اگر زنها باشد گاها به معنای حیز دیدن هم می آید. ضحکت یعنی حاضت، خندید به معنای حیز دید، می آید در لغت عرب به این معنا هم. لیکن این معنا به الله تعالی توغری نمی گیرد. حاشا، الله تعالی پاک است و الله تعالی وقتی که درباره خود در قرآن کریم و پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که درباره الله تعالی سخن میکنن با صیغه مذکر سخن میکنن، یعنی در لغت عرب مانند لغت مثلا روسی صیغه مذکر و صیغه مؤنث است، یعنی صیغه مردانه و صیغه زنانه. الله تعالی برای خود صیغه مردانه را استفاده کرده است. یضحک الله الی رجلین، الله تعالی به دو مرد میخندد. در لغت عرب خنده کردن محض به همین معنا آمده است. یقتل احدهما الاخر، این دو مردک چیکار کردند که الله تعالی با آنها میخندیده است؟ یکی آنها یکی دیگر را به قتل رسانیده است. کلاهما یدخل الجنه، با هر دوشم وارد بهشت شدند. یعنی در علم الله تعالی آینده همین هر دوش وارد بهشت میشد. وقتی که هر دوشم به جنت میدرد، الله تعالی میدید از حال آنها و میخندید است. متفق علیه. حدیث در صحیح بخاری و در صحیح مسلم است. دیگر برادرای عزیز، ما باید به انصاف باشیم. ما باید تقوا داشته باشیم. در لغت عرب یضحکو میخندد. خب آیا در یگان جای دیگر خندیدن به دیگر معنا آمده است تا اینکه ما تعویل کنیم؟ سبیبی انکار کردن این حدیث که جهمیه ها انکار کردن، گفتن الله تعالی نمیخندد، همین است که گمان باطل آنها، اگر الله تعالی خندید ما میخندیم، الله تعالی را به خود مانند کردیم و حالا که الله تعالی به ما مانند نیست بنابراین نمیخندد، گفته انکار میکنه. ما خندیدنمان و الله تعالی خندیدنش این معنای آن رو ندارد که ما خندیدنی ما به خندیدنی الله تعالی مانند باشد. خیلی که هستی الله تعالی و هستی ما صفت موجودیت داریم، ما موجود هستیم، الله تعالی موجود هست، لیکن موجودیت الله تعالی و موجودیت ما به هم مانند نیست. موجودیت ما سابقه عدم داشت، یعنی ما نبودیم، ما رو الله تعالی پیدا کرد و روزی میشد که با ما نیست و نابود میشویم. اما موجودیت الله تعالی از ازل هست، ابتدا ندارد
و آخر ندارد و از شخص دیگر وابسته نیست. فرق دارد. لیس کمثله شیء. خندیدن الله تعالی و خندیدن مخلوق به هم مانند نیست. و هو السمیع البصیر. الله تعالی به او چیزی مانند نیست و او شنوا و بینا است. این آیت اصل است در اسما و صفات. الله تعالی برای چی به این دو مرد میخندد؟ حالا آنکه یکی آنها یکی دیگر را کشت است. در دیگر حدیث ها آمده است که آدمی که شخصی مقتول را به قتل رسانیده است و مقتول مسلمان بود. مسلمان وقتی که کشته می شود و شهید می شود، علال خصوص در معرکه. وقتی که منظور از معرکه یعنی معرکه جهاد، وقتی که مسلمان از جانب یک کافر کشته می شود، سپس روزی می شود که همون کافر اسلام قبول می کند، مسلمان می شود و مسلمان واردی بهیش می شود. با در دیگر روایت ها آمده است که همون هم در جنگ ها کشته می شود، او هم شهید می شود. هر دوش بعد به جنت می دارد. الله تعالی می خندد. وقتی که سبحان الله برادرای عزیز شما ببینید، وقتی که پیامبر صلی الله علیه وسلم این حدیث و مانند این حدیث دیگر حدیث هایی که وصف الله سبحانه و تعالی را کردند که الله تعالی خنده می کند، ابو رزین العقیلی سوال کرد، گفت که یا رسول الله او یضحک الرب، یا رسول الله مگر پروردگار ما می خندد؟ پیامبر صلی الله علیه وسلم گفتن نعم، آره گفتم می خندد. بعد چی گفت؟ ببینید اعرابی، بادیه نشین، شخصی صحرا نشین، فطرتی تازه، عقیده سالم دارد. وقتی که شنوید که الله تعالی می خندید است، یک بار تاکید کرد، یا رسول الله مگر پروردگاری ما می خندد؟ جناب رسول الله تاکید کردند که بله، گفتند می خندد. اینو چی تفسیر کنیم؟ اینو چی تعویل کنیم؟ بعد عربی چی گفت؟ لن نعدم من رب یضحک خیرا. ما از آن پروردگاری که می خندد خیر را یعنی گم نمی کنیم. یعنی خیر همیشه از آن پروردگاری که می خندد فراوان باریده می استد. یعنی خیر از او گم نمی شود. مادامی که پروردگاری ما می خندد، از او خیر نیست و نابود نمی شود. در او خیر است. الخیر كله فی یدیک. چخیلی که در دیگر مناجات های پیامبر صلی الله علیه وسلم آمده است، خیر همش در دستی تو است و شر لیس الیک. بدی به تو نسبت داده نمیشد. بدی از جانب تو نیست. بدی که میبیاد بله از جانب تو هست، لیکن سببش ما هستیم، سببش گناه ما هست. والخیر كله فی یدیک. نیکی همش در دست تو است. ببینید اعرابی بادیه نشین، فطرتی تازه، عقیده تازه دارد که بعضی علما گفتند که فجعل الاعرابی العاقل بصحت فطرته ضحكه دلیلا علی احسانه. ببینید اعرابی عاقل با صحت فطرتش، طبیعتی تازه اش گفته است که خندیدن پروردگار را دلیل به نیکیش و انعامش کرده است. ببینید مادامی که الله تعالی می خندد، این دلالت به صفت کمال الله تعالی می کند. بنابراین شیخ الاسلام در جای دیگر گفتند که خندیدن هم در جای مناسبش صفت کمال است. خندیدن در جای در وقت خودش، نه در غیر وقتش. مثلا در یک ماتم، در یک جایی که جای غمگینی است، مثلا جایی مثلا جدیت است، در آنجا خندیدن این صفت نقص است. مثلا در جنازه خندیدن صفت نقص است برادران. لیکن در یک جای مناسب، در یک سخن مناسب، در یک جای موافق خنده کردن. خیلی که پیامبر صلی الله علیه وسلم را صحابه ها وصف میکردند که فضحك النبی صلی الله علیه وسلم حتی بدت نواجذه. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم خنده کردند
حتی دندانهای اشکشان نمایان گشت. و وقتی که چهره مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم خنده را میدید، صحابه ها هم خرسند میشدند به خنده جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم. یعنی صفتی خوب است، صفتی کمال است در جای مناسبش، نه همه وقت. بنابراین پیامبر صلی الله علیه وسلم چه خیلی که ما در حدیث میبینیم خبر دادن که الله تعالی میخندد، پس ما هم همین گونه چه خیلی که پیامبر صلی الله علیه وسلم در صحیح بخاری مسلم است، ما این حدیث انکار کنیم؟ چی گفته تعویل کنیم؟ تعویل اگر آمده باشد و یک معنای درست آمده باشد تعویل میکنیم، لیکن نه آمده باشد چگونه تعویل کنیم؟ فقط همین قدر میگیم که الله تعالی میخندد، لیکن به مخلوقات، به خنده مخلوقات مانند نیست، به عظمت و جلالت خودش مناسب است. ما این خنده الله تعالی را چخیلی که امام مالک الاستواء و معلوم گفتن، میگیم که خنده الله تعالی معلوم است، برای اون که حتی بعض علما رحمت الله علیهم برادرای عزیز گفتن که خنده الله تعالی متواتر است. گفتن حدیث هایی که درباره خنده آمده است متواتر است. گفتن ببینید متواتر چی معنی دارد؟ یعنی بینهایت. و اما ضحک فاحادیثه متواترتون، حدیث های خنده متواتر است از پیامبر صلی الله علیه و سلم، آحاد نیست. سبحان الله. وقتی که ما با الله تعالی خنده را اثبات میکنیم این معنی آن ندارد که الله تعالی صفتی ناقص، این خنده صفتی نقص نیست. بنابراین شیخ الاسلام گفتن که الضحك فی موضعه المناسب له صفت مدح و کمال، خنده در موضع مناسب خود صفت مدح است و کمال است. خب بعد شیخ الاسلام رحمت الله علیه حدیث دیگر را آوردن. پیش از این سخن مالک را به پوره رسانیم. امام مالک رحمت الله علیه گفتن که الاستواء معلوم و الکیف مجهول. استوا معلوم است، ما هم میگیم که خنده الله تعالی معلوم است، برای اینکه حدیثاش متواتر است، صحیح است. در حدیث های متواتر یک حدیث نیست، بسیار حدیث است که پیامبر صلی الله علیه و سلم در آن حدیث ها خبر دادن که الله تعالی میخندد. حدیث ها صحیح است و متواتر است، بسیار است، همش صحیح است. خب خنده الله تعالی معلوم است. والکیف مجهول، کیفیتش مجهول. ما وقتی که میخندیم لب و دندانهای ما و چهره های ما، چشمهای ما میخندد، لیکن خنده الله تعالی به خنده ما معلوم نیست. این عمیق است، برای که لیس کمثله شیء، مانند الله تعالی چیزی نیست. خب الکیف مجهول، کیفیت خندیدن الله تعالی، صفت خنده الله تعالی به ما معلوم نیست، برای اینکه الله تعالی در این باره برای ما خبر نداده است. ولی ایمان به واجب، ایمان آوردن به این که الله تعالی میخندد واجب است. و سؤال بدعت، سوال دادن که چه خیلی میخندیده باشد بدعت است. این چون مانند کردن خندیدن الله تعالی به مخلوقات، این مشبهه ها این کارا میکنن، بله میخندد مانند خنده ما، این بدعت است، این درست نیست. این الله تعالی با ما مانند نیست و ما مانند معطله این کارا نمیکنیم. نمیگیم که الله تعالی نمیخندد، نمیگوییم مانند مشبهه، نمیگوییم که الله تعالی میخندد و با مانند خنده ما نمیگوییم، و مانند اهل تحریف نمیکنیم، معناش خندیدنش به معنای ثواب دادن، به معنای راضی شدن نمیگوییم، برای اینکه خندیدن به این معنا نمیبیاد. خب بعد شیخ الاسلام رحمت الله علیه حدیث نوبتی را ذکر کرده بودند که و قوله صلی الله علیه و سلم عجب ربنا من قنوط عباده و قرب غیره ينظر إليكم أزلين قنطين فيظل يضحك يعلم أن فرجكم قريب حديث حسن. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که پروردگار ما تعجب کرد، عجیبه تعجب کرد، صفت تعجب که این پیشتر در درس های گذشته نآمده بود. این صفت تعجب کردن اصلش
به دو معنا میشه، به دو وجه. یک وجه اول این است که انسان همان وقت تعجب میکند که یک خبری خوش و خبری که انسان را راضی میکند، شنونده را راضی میکند، خبری عجیب یعنی عجیبم عجایب، از همین کلمه عجیبه گرفته شده است، یعنی تعجب آور. دویمش ما یکرهه و معناه الذم، دویمش خبری که انسان خبری عجیب میآید، انسان تعجب میکند، حیران میشود وقتی که خبری ناخوشی بی‌ذیب میآید. و البته تعجبیت پروردگار عالم به تعجبیت مردم مانند نیست و الله سبحانه و تعالی وقتی که تعجب میکند، این دلالت این صفتی هست که خاصی الله سبحانه و تعالی هست، به صفتی کسی مانند نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم در اینجا گفتند که پروردگار ما تعجب میکند از ناامیدی بندگانش، ناامیدی بندگانش میگوید که تا این درجه این بنده ها ناامید هستند، ناامیدی بندگان و قرب غیره و نزدیک بودن تغییر یافتن حالتاشون. یعنی مردم تشنه قحطی آمدگی است، الله تعالی وقت و ساعت فرآمدن باران را میداند که فردا یا پس فردا باران می آید و مردم به درجه ناامید شدن از آمدن باران. الله تعالی به همین یعنی ناامیدی مردم تعجب میکند و حال آنکه فرج آنها، کشایش آنها نزدیک است، اما مردم نمیدونن که نزدیک است. ینظر الیکم ازلین قنیطین، به شما الله تعالی نظر میکنه. اینجا صفت نظر است، یعنی الله تعالی میبیند مخلوقات را، نظر میکند، تماشا میکند مردم را. ازلین غمگین، مردم غمگین، قنیطین ناامید. فیظل یضحکو، پس الله تعالی میخندد. یظل یعنی این یسیرو به همین معنا، میگردد میخندد. ترجمه اگر لغوی تحت لفظی کنیم، میگردد میخندد، یعنی که حاجت ندارد که فیظل ترجمه کنیم. پس الله تعالی میخندد. یعلم ان فرجکم قریب، الله تعالی میداند که کشایش شما نزدیک است. پگاه باران میاد، پگاه کشایش میبیاید و حالا که شما ناامید هستید، از همین ناامیدیتان الله تعالی تعجب میکند. حدیث حسن، حدیث حسن است گفتن شیخ الاسلام. تعجب در قرآن هم آمدگی هست و فقط با قرائتی دیگر که الله سبحانه و تعالی در سوره صافات میگوید که بل عجبت و یسخرون، یعنی وقتی که ما عجبت میخونیم خطاب به پیامبر صلی الله علیه و سلم است، بلکه تو تعجب کرده پیامبر صلی الله علیه و سلم و آنها مسخره میکنند. یسخرون مسخره میکنند. و علی قرائت ضم، علما گفتن که در صورتی اگر قرائت ضم خونیم، بل عجبت خونیم، در این حالت صفت عجب به الله تعالی اثبات کرده می شود و این قرائت هم علما میگن قرائت درست است. بل عجبت و یسخرون، بلکه من تعجب کردم. یعنی وقتی که عجبت شد، الله تعالی ضمیر عاید به سوی الله تعالی است. من تعجب کردم میگه الله تعالی، یعنی به خود صفت تعجبیت را اثبات کرد. خب وقتی که یک چیز را خوب بدانیم که شیخ الاسلام رحمت الله علیه میگه که فالعجب الموصول به الله تعالی لیس مقرونا بجهل، وقتی که الله تعالی تعجب میکند میگوییم این معنای آن را ندارد که غالبا تعجب از آدمی که از همین کار بیخبر بود، جاهل بود، نادان بود، نمیدونه سبب همین حادثه را یا که به وقوع پیوستنی چنین حادثه را نمیدونست، بعد تعجب میکنه. انسان ها غالبا از جهل تعجب میکنه، از سبب نادانی. اما الله تعالی یعنی عجب الله تعالی، تعجب کردن الله تعالی مقرون با جهل نه،
بلکه مقرون با علم. الله تعالی علم دارد لیکن با وجود همین تعجب میکند. این حدیث صحیح است، آمده است، بنابراین شیخ الاسلام رحمت الله علیه آوردن که یعنی الله تعالی تعجب میکند. یکی تعجبیتی که به خود خاص است، ما اینه انکار هم نمیکنیم و تحریف هم نمیکنیم و تشبیه هم نمیکنیم و تمثیل هم نمیکنیم. و بعد از آن شیخ الاسلام رحمت الله علیه حدیث دیگری را ذکر کرده و قوله صلی الله علیه و سلم و قول جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم که گفتن که لا تزال جهنم یلقى فیها و تقول هل من مزید حتى يضع رب العزة فيها قدمه وفي رواية عليها قدمه فينزوي بعضها إلى بعض فتقول قد متفق عليه. قول جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم که پیامبر علیه الصلاة والسلام گفتند که همیشه جهنم بر او پرتافته می شود، انسان‌های جن‌ها به جهنم پرتافته می شوند. یعنی این چخیلی که اهل جنت به جنت می درآیند، اهل دوزخ به دوزخ نمی درآیند، پرتافته می شوند. برای آنکه علل خصوص جهنمی آن چقوری هست. جهنم اسم یک چقوریه که بی‌نهایت چقور است. از سبب چقوریش جهنم نامیده شده و بعضی میگن از سبب تاریکیش، هم تاریک هم چقور است. یلقا فیها، به جهنم پرتافته میشد انسان ها و جن ها و تقول هل من مزید، جهنم باشد میگوید. ببینید یعنی جهنم هم گپ میزند. هل من مزید، جهنم چی میگوید؟ هل من مزید، پروردگار باز اضافگی هست، باز زیادتی هست. گروه پرتافته میشد، میگوید که باز اضافگی هست، تکرار میکند. حتی یضع رب العزة فیها قدمه، حتی الله سبحانه و تعالی صاحب عزت بر بالای دوزخ قدم خود را میگذارد. و در روایت علیها قدمه آمده است، بر بالای دوزخ قدم خود را میگذارد. رب العزة فیها قدمه آمد در روایت دیگر. فیها به معنای علیها هست، به معنای علیها یعنی بر بالای چی است؟ دوزخ الله تعالی قدم خود را میگذارد. فینزوی بعضها الی بعض، بعد بعض دوزخ به بعضش ضم میشد، یعنی دوزخ معیده تر میشد. وقتی که الله تعالی قدم خود را به بالای دوزخ میموند، دوزخ معیده میشد، بعضش به بعضش جمع شده، بعضی جاهای خالگی از بین میرود. فتقول قد سانی دوزخ میگوید که بس، یعنی کفایه، حسبی میگوید، یعنی به من کفایه است، به من کفایه شد، دیگه آدم در کار نیست میگوید. تا اینه چی میگفت؟ هل من مزید، آیا اضافگی هست میگفت. وقتی که الله تعالی قدم خود را بر بالای دوزخ ماند و جایهای خالی دوزخ از بین رفت، چون که دوزخ ضم شد، بعضش به بعضش معیده شد، فقط جا برای هر یک اهل دوزخ جای ماند، خلاص جای اضافگی نماند. مثلا جنت، شما میدونید اون حدیثی که در صحیح بخاری است، آخرین آدمی که از جنت از دوزخ میبراید، چندین میلیون سال ها شاید در دوزخ میسازد. یعنی آدمی مسلمانی که ذره اسلام و ایمان دارد و گناههای زیاد کرده است و حتی گناهاش نه به شفاعت شافعین از فرشته و پیغمبرها، نه به یگان عملی صالحش کفاره نکرده است، نه یگان بنده صالح شفاعت کرده تونست، نه رحمتی پروردگار همین آدم گناهش فراغ نگرفته است، به گناهش جزا گرفت. این آدم در دوزخ چندین سالها هست نشست و مهلتش پره شد. آخرین آدمی که از دوزخ میبرد، بعد این دیگه هیچ کسی نمیبرد. همین آدم وقتی که به جنت میدرید، الله تعالی 10 مراتبه 10 برابری ملک دنیا برای او از جنت مکان میده. و یک آدم 10 مراتبه همین دنیا چقدر مکان دارد، همین قدر ملک میده. شما ببینید
در این دنیا چقدر پول و مال است، چقدر زمین است که قدم‌های انسان‌ها نرسیده است. 10 مراتبه همین به یک آدمی که آخرین به جنت در آمده است. یعنی گوییم که از همه آدمی اهل جنتی که در دنیا عملی کم کرده است، 10 مراتبه دنیا مال و ملک و زمین دارد در جنت. اما اهل دوزخ چی؟ فقط برای هر یک آدم به قدر خودش مکانی که می سوزد. نعوذ بالله، الله تعالی پناه ده. خب الله المستعان. خلاصه در دوزخ هم جای زیادتی بود، بنابراین دوزخ طلب میکرد که هل من مزید، پروردگار اضافه هست. حتی پروردگار عالم وقتی که قدمش را بر بالای دوزخ میگذارد، دوزخ بعضش به بعضش ضم میشود و دیگر جای خالی نمیماند، دیگر در دوزخ جای اضافگی نیست. فتقول قط، سپس میگوید که برای من کفایه است، یعنی دیگر جای خالیگی ندارم، دیگر یگان کس نپرتا میگوید. متفق علیه. این حدیث در صحیح بخاری و مسلم است. در این حدیث اثبات صفت قدم به الله تعالی است که در صحبت‌های گذشته این گونه درس ها نبود. این صفت قدم به فکریم یکمی مراتبه در عقیده واسطیه آمده ایستاده است که در این حدیث صحیح است و در بعض روایت ها رجله آمدگی است. رجل پا، قدم اینم پا هست، یعنی مرادف از هر دو. لیکن رجل در لغت عرب به معنای دیگر معناها آمدگی هست. رجل گفته جماعتی از مردها هم میگویند، لیکن به اینجا مناسبت نمی کند، درست نمی گیرد. جماعتی از مردها را به بالای دوزخ الله تعالی یضعو، کلمه یضعو درست نمی گیرد. یضعو صفت گذاشتن قدم است. بنابراین وقتی که برادرها اهل تعویل وقتی که تعویل میکند، یک کلمه تعویل میکند و فعلش تعویل نمیکنه و فعلش نمیتونه داخل. یضعو در لغت عرب به معنای گذاشتن آمدگی است. حتی پروردگار صاحب عزت قدمی خودش را، اینجا با ضمیر هست، یعنی جماعتی از مردان خودش را گذاشت. این در لغت تاجیکی طوری میبود، لیکن در لغت عربی درست نمیبود این کلمه یضعو. فقط انسان مثلا پای خودش را اگر به یک زمین گذارد یضعو گفته میشد. خلاصه رجله آمدگی است در دیگر حدیث ها و در این حدیث قدمه آمدگی است. در دو روایت کلمه قدم آمدگی است. بنابراین و قدم را بعضی ها تعویل کردند، گفتند که نوع من الخلق، گفتند یک نوع خلق الله تعالی هست. فیضع علیها قدمه، الله تعالی قدم خودش را بر بالای دوزخ میماند. گفتند که یک نوع خلق الله تعالی، یک مخلوق الله تعالی هست. گفتند و آنهایی که رد زدند گفتند که القدم لا يصح تفسيره بالقوم لا حقیقتا ولا مجازا، یعنی قدم به قوم بعضی قوم گفته چی کردن، نه در لغت عرب، نه در حقیقتش، نه در مجازش، یعنی درست نمی آید. قدم دیگه یگان تعویل ندارد. خلاصه این حدیث اثبات صفت قدم است. اینچنین در آیت هم صفت قدم آمدگی است. الله تعالی میگه یوم یکشف عن ساق و یدعون الى السجود فلا یستطیعون. این ساق هم صفت قدم است. ساق بعد عاشق پای شتالنگ تا زانو را ساق میگویند. یوم یکشف عن ساق، روز قیامت روزی که از ساق کشاده می شود و آنها به سجده دعوت کرده می شوند. ساق صفت پا است و پا در حدیث ها آمدگی است، هم به مرادف رجل و هم به مرادف قدم. ببینید قدم دیگه تفسیر کرده نمیشد، رجل تعبیل جماعتی از مردها گفته ترجمه کرده میشد.
لیکن قدم رو نمیشند. خلاصه این حدیث اثبات میکند که الله سبحانه و تعالی قدم دارد، لیکن قدم الله تعالی به جلالت و عظمتش مناسب است. ما این را به قدم مخلوق ها مانند نمی کنیم، این کار هم نمی کنیم. آخر پیغمبر صلی الله علیه وسلم گفتند برای چی این کار کنیم؟ لغت عرب دلالت کرده است و ما میدونیم که الله تعالی یگان صفتش به صفت مخلوق ها مانند نیست. الله تعالی را با فهم و با فکر شناخته نمی شود. بنابراین خیلی که پیغمبر صلی الله علیه وسلم اثبات کردن، ما هم خیلی اثبات میکنیم. و قوله صلی الله علیه وسلم یقول الله یا آدم فیقول لبیک و سعدیک. و قول الله سبحانه و تعالی که ای آدم، الله تعالی روز قیامت میگوید که ای آدم فیقول لبیک و سعدیک. حضرت آدم لبی پروردگار ما، یعنی هر فرمانی که میدهی اطاعت میکنم. لبیک و سعدیک یعنی من در اطاعتی تو هستم. گفته وقتی که حضرت آدم علیه السلام جواب میگردانند، الله تعالی فینادی بصوت، پیامبر صلی الله علیه وسلم خبر داده گفتند که الله تعالی ندا میکند با آواز. ینادی بصوت، فقط ندا میکند، نگفتند ای آدم گفت یعنی ندا، بلکه گفتند که فینادی بصوت، الله تعالی با آوازی که آدم علیه السلام با گوششان میشنوند. فینادی بصوت، الله تعالی با صوت با آواز ندا میکند که ان الله یأمرک ان تخرج من ذریتک بعثا الی النار. البته الله تعالی تو را ای آدم امر میکند که از فرزندانت اهل دوزخ آنها را جدا کن. یعنی چند نفر به دوزخ چند نفر به جنت مردم را جدا کن. گفته الله تعالی به آدم علیه السلام ندا میکند. در اینجا صفتی ندا و اینچون صفتی آواز، ندا یعنی صفتی کلام میشد. یعنی وقتی که از دور الله تعالی ندا میکند، این دلالت میکند که الله تعالی گپ میزند. بصوت با آواز، یعنی اهل بدعت این کار میکنن، میگن که الله تعالی گپ نمیزند، الله تعالی با آواز هم گپ نمیزند میگن. حتی سماحت الشیخ محمد ابن ابراهیم رحمت الله علیه در شرح عقیده سخن یک محاوره یک اهل بدعت و یک اهل سنت را ذکر کرده. یک اهل بدعت به یک اهل سنت گفته است که تو میگویی که الله تعالی با حرف و با آواز گپ میزند. حرف یعنی کلمه، جمله، و صوت، آواز گپ میزند. میگویی ای سنی، تو را اگر الله تعالی روز قیامت بر همین سخنت پرسد که ای بنده با کدام دلیل همین گپ را گفتی، گفته اگر پرسد چی جواب میدهی؟ گفته پرسد بعد آن اهل سنی گفته است که میگویم که پروردگارا من تو را آوازت را شنیدم، حرفت را شنیدم. گفته جواب میگویم. گفته است خود اهل بدعت، یعنی ببینید باطل همین خیلی است، نفهمیده مانده است در سوالش چی گفته است. اگر الله تعالی به تو روز قیامت گوید که ای بنده تو دلیل بیار، از کجا اثبات کردید، از کجا دانستی که الله تعالی گپ میزند و با آواز و با حرف اونم؟ گفته پرسد چی میگویی؟ گفته است شما تصور کنید، یعنی که اثبات کرده از سخن را به الله تعالی. بنده به کدام گوش شنیده سخن الله تعالی را؟ بنده شنیده است. اهل سنی همین گونه جواب میداد. بنابراین ببینید، یعنی خودی اهل بدعت نافهمیده اقرار میکنن که الله تعالی گپ میزند، الله تعالی سخن میکند و آن سخن هم با آواز از سخن پیامبر صلی الله علیه و سلم. ببینید حدیث متفق علیه است، حدیث بخاری و مسلم است. تاکید کرده گفتن که ینادی بصوت، با آواز ندا میکنه ای آدم از فرزندانت دوزخی ها رو از جنتی ها جدا کن. این حدیث شیخ الاسلام
کوتاه آوردن، وجه شاهد را آوردن. اصلش در دوامش بعد حضرت آدم سوال میکنن که پروردگار از چند نفر رو، یعنی از چند کس رو من جدا کنم، چند نفر به دوزخ چند نفر به جنت. الله تعالی میگه که از 1000 کس 999 کس به دوزخ، 1 نفر به جنت. بعد صحابه ها وقتی که این حدیث رو میشنون غمگین میشن که از 1000 کس 999 کس به دوزخ گفته کمتر غمگین میشن که بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که غمگین نباشید که در امت ما یعجوج و معجوج است. در پیشین امت ها یعجوج و معجوج نبود. یعجوج و معجوج به امت محمد صلی الله علیه و سلم داخل میشود، یعنی امتی دعوت نه، امتی اجابت نه، امتی دعوت. امتی پیامبر صلی الله علیه و سلم به 2 گروه تقسیم میشد. امتی دعوت یعنی امتی اجابت، یعنی اونهایی که دعوت پیامبر صلی الله علیه و سلم اجابت کردند، پیروی از سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم کردند، اینها امتی هستند که اجابت کردند، اقتدا کردند. دومین گروه امتی دعوت، امتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم با آنها پیغمبر هستند، آنها را دعوت کردند. از روزی که پیغمبر شدند اقرأ نازل شد تا روز قیامت همه انسان ها امتی پیامبر علیه السلام و جن ها هم، جن هایی که زنده ماندن. مثلا ابلیس بینید، آدم علیه السلام قدی زندگی کرده بود تا زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم زنده بود، تا حالا زنده هست. و جن های بودن در زمان موسی زندگی میکنن، حالا هم هستن. جن ها عمری دراز میبینن. خلاصه جن هایی که بودن بود جن هایی که تولد میشن هر روز، جن ها خیلی زیاد هستن. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که غمگین نشید که در امت من، یعنی که چی ها هست؟ جن ها هست و یعجوج و معجوج است که اینا همش دوزخی هست. یعجوج و معجوج دوزخی هست و جن ها هم کافرش بسیار که هست، همون 999 نفر غالبا از همونها تشکیل می‌یابد. خلاصه کلام یک نوعی تسلیت و دلبرداری بود از جانب رسول الله صلی الله علیه و سلم به امتشون فقط. و در دوامش گفتن که من امید میکنم که شما نصف اهل جنت میشوید، یعنی نصف اهل جنت، 50% جنتی ها از امتی پیامبر صلی الله علیه و سلم میشه، 50% باقی موندهش از امتی 124,000 پیغمبر و 314 یا 315 رسول غیر پیامبر صلی الله علیه و سلم. دیگر 50%ش به امتهای دیگر پیغمبرهای و با پیغمبرها پر میشد، 50%ش به امت جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم پر میشد. این حدیث دلالت میکند که الله سبحانه و تعالی با آواز گپ میزند و ندا میکند، اثبات صفت کلام و صفت ندا و صفت صوت یعنی آواز. و قوله صلی الله علیه و سلم ما منکم من احد الا سیکلمه ربه لیس بینه و بینه حاجب ولا ترجمان. پیامبر علیه السلام گفتن که از بین شما یگان انسان نیست مگرم روز قیامت الله تعالی پروردگارش با او گپ میزند یک به یک. لیس بینه و بینه حاجب، بین الله تعالی و بین بنده حاجب نیست. حاجب حجاب یعنی پرده، یک من کننده نیست، یا اون کس ندر رو به اینجا گفته پیشی شما رو نمیگیرد. الله تعالی و هر یک بنده، چقدر انسان ها هست در روز قیامت، هر یک انسان و هر یک جن با الله تعالی یک به یک سخن میکنن. در بین آنها یگان حاجب من کننده، یگان شخص سوم نیست، ولا ترجمان، ترجمان هم نیست که از این زبان به این زبان یک سخن ترجمه میکرده که انسان نیست، بلکه الله تعالی گپ میزنه، انسان هم به سخن الله تعالی میفهمد و جواب میگرداند به یک زبانی که بعض علما میگن عربی هست. همه آن وقت اهل عربی میشد، یعنی بلد میشود، گپ میزند. این حدیث هم دلالت میکنه که سیکلمه ربه، هر بنده را پروردگارش گپ میزند، قطعش سوال جواب میکنه. ای بنده فلان روز فلان گناه را کردی، برای چی کردی؟
سوال و جوابی پروردگار است. در پیش پروردگار جواب میگویی میگن که خلق. این حدیث ها دلالت میکند که الله سبحانه و تعالی سخن میکند و سخن کردن پروردگار عالم به خود مناسب است. ما این را اثبات میکنیم و به سخن کنی مخلوق ها مانند نمیکنیم، کیفیتش را نمیدانیم و به این ایمان میاریم و از کیفیتش پرسیدن را بدعت میدانیم. والله اعلم و صلی الله و سلم علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.